اصلا همه اینا رو ول کنیم. نتیجه این 9-10 ماه که برایند 31 سال زجر و شکنجه و نومیدی و یأس و پریش روانی و حکایت های متفاوت و قصه و داستان های غم‌انگیزی که بر ملت ایران گذشت، در این 9 ماه این کورک باز شد، مردم به خیابان ها ریختن. چه کسی میخواهد این مردم رو هدایت کنه، رهبری کنه و به پیش ببره و کار رو تمام کنه؟ همش نشسته ایم که آقای نتانیاهو با نمیدونم آقای اوباما چه صحبتی میکنن، اونها با هم چیکار میکنن، کی میخواد کاری انجام بده؟ هیچ کدومشون برای ما کاری انجام نمیدن، همه به فکر منافع خودشون هستند. بزرگترین مشکل ما در خارج از کشور رهبری است. چرا کسی قبول نمیکنه این کار رو؟ چرا رسانه‌ای که اومد در طول 9 ماه گذشته با مردم سهیم شد، با مردم همقلب و همقدم و همگام شد، با مردم فریاد کشید، اگر در لس آنجلس بود با مردم در تمام تظاهرات در خیابان‌ها بود، چرا باید اینطور در یک کورنر قرار بگیره و از نظر مالی اینطور در هم و شکسته باشه؟ آخه ما چه مردمی هستیم؟ اگر دیگران همه رفع مسئولیت میکنن، اگر یک رسانه با 2 نفر آدم جلوی دوربین تمام مسئولیت ها رو پذیرفته و داره جانش رو در خطر انداخته با یه سری آدمکش، چاقوکش، سربره، تروریستی که هر روز گوش و کنار افغانستان و عراق و پاکستان و یمن و این وروبر دنیا داره چند صد نفر رو با بمب میکشه، رژیم اسلامی رو میگم، باید این رسانه رو شما به عنوان یک تشکیلات، به عنوان یک سنگر مبارزاتی، به عنوان حالا حزب، گروه، دسته که داره حرکتی رو انجام میده که 30-40 رسانه دیگه عاجزن از انجام دادنش، چرا پشتیبانیش نمی کنید؟ چرا نمی آیید سلاح این سنگر رو هی قوی تر و قوی تر بکنید در سطحی که ما رو 3 تا 4 تا ستلایت باشیم، رو موج کوتاه باشیم؟ چرا باید این طریق باشه؟ مگر شما مردم رفاه و آسایش هموطنانتون در درون ایران رو نمی خواید؟ کاری که بچه ها تو ایران کردن، جوونا، نوجوونا، دانشجوها، زنان ایران کردن، به اهورامزدای ایران کاری کارستان بود. نیایید این نطفه رو بکشیدش، نیایید این رویش رو از بین، این ریشه رو خشکش کنید. اجازه بدید ما یک سنگر باشیم، ما یک جبهه باشیم، ما سربازانه سنگر براندازی رژیم اسلامی باشیم. این سنگر اسلحه میخواد، این سنگر باید اسلحه، این سنگر روی ایر بودنه، روی ایرهای مختلف بودنه، روی رادیوی موج کوتاه بودنه. این سنگر توانست در چهارشنبه سوری دست بالایی داشته باشه، در عاشورا، در روز قدس، دوستان و عزیزان و همکاران دیگر ما فقط شب حادثه گزارشش رو دادن، فیلم آش رو پخش کردن. ما درونش بودیم، ما نیازمند اسلحه در این سنگر برای رویارویی با نظام اشغالگر و دست نشانده اسلامی در همین چند هفته آینده، برای به خیابون اومدن دوباره مردم و دوباره یک حماسه دیگر رو ساختنیم. هی نشستن که آقای مهاجرانی چی گفت، عبدالکریم سروش در نامش به خامنه ای چی گفت، کروبی در نامه ای که نوشت گفت کشتی رژیم به آخه اینا به درد عمه من و عمه مادران عزادار میخوره، اینا همه برای سرگرمیه. تا چند سال دیگه میخوایم بشینیم اخباری که از درون ایران برای ما میفرستند لغمه بکنیم تو دهنمون بذاریم نشخارش بکنیم؟ هموطن،
گفتم به شما اونی که 5 دلار میتونه، اونی که 20 دلار میتونه، اونی که 50 دلار، اونی که 500 دلار، اونی که 1000 دلار، اونی که 10000 دلار، اونی که 100000 دلار، انقدر باید قویش. آقا برید خودتون بگردید 6 ماه یوتلسل تیری رو قراردادشو ببندید، ما بریم روش بدون اینکه اصلا ما بدونیم کیه کجاست. خودتون این 12 رو تامین کنید. خود ما فقط به ما به عنوان آقا یک جرنال در آب در عراق در افغانستان همه چیزش برا همه اونجا داره سربازاش و این ور اون ور میفرسته. مگر آزادی وطن رو نمیخواید؟ مگر غیر از این رسانه وجود داره رسانه دیگری که رو در روی رژیم اسلامی باشه؟ براندازی و سرنگونیشو با مرگ بر کلیت اسلامی 2 سال رو صفحه گذاشته. آقا برید در فیسبوک صفحه سعید سکویی ببینید من اون بالا از روزی که وارد فیسبوک شدم چی نوشتم. نوشتم تا آخرین نفس در سینه، تا آخرین قطره خون در رگم برای براندازی و سرنگونی این رژیم حرامیان، خونخاران، جنایتکاران ضد ایرانی می جنگیم، می جنگیم، کشور رو، میهن رو پس می گیریم. امروز 2-3 تحلیل خدمتون ارائه میدم و چند تا ویدیو کلیپ براتون تهیه کردم که بچه هامون رو، بچه های ایران زمین رو، بچه های کوروش رو، بچه های آریایی رو ببینید چگونه در خیابان ها دارن ابیوزشون میکنن. در مورد اقتصاد فلج این رژیم با شما صحبت میکنم که تموم کارش. در مورد بی‌حیثیت شدن دکانداران دین به رهبری سید علی خامنه ای در روز چهارشنبه سوری و هاتون صحبت میکنم. در روز عاشورا چه بلایی سر دکانداران دین اومد. مردم توف رو اینا دیگه نمیندازن، اینا با زور تفنگ و گلوله و فشنگ و مسلسل ایستادند. از این 5 میلیونی که در خارج از کشور هستند 500 نفرشون مردانگی و شیرزنی اگر نشون بدند این سنگر رو حمایت کنند، توصیه هاشون رو، همگامیشون رو، همیاری های مالی و معنویشون رو به ما بدن، به اهورامزدای ایران این سنگر رهبریه، این خیزش، این جنبش ملی، این رستاخیز ملی رو که به زودی به یک انقلاب تموم و عیار تبدیل میشه، تو فاز اول انقلابشه، به عهده گرفته، میگیره و میره و کار رو تمام میکنه. ولی دارن ریشه ما رو خشک میکنن، در حالی که هر روز رسانه های دیگر بیشتر دارن از نظر مالی فیت میشن، قدرتمندتر میشن، بازوهاشون کلفتر میشه، فرش و همه چی. حالا دیگه نمیخوام وارد این 100 میلیون بار گفتم، ما داریم هی ضعیفتر میشیم. چرا؟ باورم کنید غیرت و شرف و نجابت و خون آریایی و عرق ملی وطن پرستی شما بود ما 2 سال ایستادیم. کار شوخی نیست. تو مرگ بر حکومت اسلامی، مرگ بر سید علی خامنه ای، مرگ بر مافیای اسلامی، مرگ بر موسوی و رفسنجانی و احمدی نژاد و جنتی و طبسی و مهدوی کنی و متکی و لاری، بزرگ و کوچک اینها بگویی هنوز رو پا ایستاده باشی و داری می جنگی بتونی چهارشنبه سوری رو با اون قدرت پیاده بکنی. ملت ایران پیاده کردن، ما باهاشون همدم و همدل بود.